ای بدری لطف تو روی همه، آب عطای تو بجوی همه. نیست یکی ذره کون و مکان، کن به ثنایت نکشوده زبان. ارض و سما و مه و ماهی همه، داده به ذاتی تو گواهی همه. ذات و صفاتی تو منزه ز عیب، واحد بی مثل و بلا شک و ریب. ذاتی تو نقصان نپذیرد کمال، جمله صفت لم یزل و لا یزال. عالم ایجاد به یک حرف کن، کرده محیا ز سرش تا ببون. ذاتی تو بود است و نبود این همه، از عدم آمد به وجود این همه. جمله فنا گردد و باقی تویی، وان که بقا یافت ساقی تویی. انفس و آفاق چی بالا و پس، جمله به امری تو بود هر چی هست. گبر و مسلمان همه از خوانی تو، ریزه خوری سفره احسانی تو. نیست بجز لطف تو فریاد رس، شاه و گدا رو به تو آرند و بس. خورده دو عالم مهی انعام تو، ورد زبانی همگی نام تو. هر یکی از جمله جن و بشر، حمد تو گوید به زبانی دیگر. هر گل و سروی که به گلشن شکوفت، دیده چو بگشاد و ثنایی تو گفت. غرقه به خون غنچه ثناخوانی تو، بلبل خوش لهجه به الهانی تو. فاخته از شوق تو هر صبح و شام، طوق وفا کرده به گردن مدام. سر و برافراشته قد سوی تو، گشته خرامان به سری کوی تو. عشق تو در هر صفت جلوه کرد، بر دل هر سوخته افزود درد. هر کی ز میخانه عشقت چشید، نیست شد و دل ز دو عالم برید. شعله غم بر دل و جانش زدن، مهر خموشی به دهانش زدن. در نظر اهل خیرت هرچی هست، نیست به غیر از تو چه بالا و پست. جمله تویی نیست به غیر تو کست، هرچی بود معرفتی توست و بس. دم زدن از مهر تو کی کاری ماست، حمد تو گفتن نه سزاواری ماست. من که از این مرحله دم میزنم، بر رگ جان نشتر غم میزنم. حمد تو از بس که شد از حد فزون، دامنم از عشق بود غرق خون. لب به ثنای تو کشایم اگر، بلبل جان را بود از گل خبر. ورنه کجا مدح تو گفتن سزاست، بر لب هر بی سر و پا کی رواست. شب پر چون مدح کند ز آفتاب، بحر نگنجد به سفالی حباب. کور کجا دیدن خوبان کجا، مور کجا وصف سلیمان کجا. پادشاه جرم و گناه کردم، نامه اعمال سیاه کردم. آتش باز و حسد افروخته، خرمن طاعت همه سوخته. بار گناهم ز حد افزون بود، از غم این بار دلم خون بود. عاصیم و جرم ز اندازه بیش، سینه مجروح و دل ریش ریش.
پیروی نفس و هوا کردم، رشته امید رها کردم. نیست چو من سخت دل و رو سیاه، عاجز و گم کرده ره و عذرخواه. گرچه چنین غرق گناه آمدم، بر در لطفت به پناه آمدم. رو به کی آرم که پناهم تویی، عفو کنی جمله گناهم تویی. سید بیچاره بسد خوف و بیم دارد، امید از کرمت یا کریم.